با درود خدمت شما آقای فرامرز دادرس، کارشناس اطلاعاتی از فرانسه. خیلی خوشحالیم که یک بار دیگه شما رو در برنامه رادیو جوانان امروز داریم، یعنی رادیو و رادیو تصویری جوانان امروز، و خوش آمد میگیم بهتون. بفرمایید. سپاسگزارم از محبتتون. منم درود میفرستم به شما و همچنین به بینندگان و شنوندگان این برنامه. آقای دادرس، صحبت در حقیقت صحبت سر مسائل تحریم ایران و اینجور مسائل خیلی داغه، ولی این وسط آقای علی خامنه ای در حقیقت با کنوانسیون مقابله با تأمین مالی تروریسم یا همون FATF مخالفت کرده، یعنی اینکه در حالی که دیپلمات‌های ارشد ایران دارن خودشون رو به آب و آتیش میزنن تا اثر تحریم رو، تحریم آمریکا رو کم بکنن توی ایران و شرایط اقتصادی بدتر نشه، به نظر علی خامنه ای مخالفت خودش با الحاق ایران به یه کنوانسیون بین المللی مثل FATF در حقیقت که پیش شرط سرمایه گذاری خارجی در ایرانه، یه مقدار فضا رو میتونه بیشتر از اون حدی که باید متشنج بکنه. نظر شما چیه در این مورد؟ البته این مسئله امروز اتفاق افتاده، خیلی هم مهمه. این ببینید، این نهاد در سال 1989 در واقع برای مبارزه با پولشویی ایجاد شده بود و یه نهادی که زیر نظر سازمان ملل هست، و اما از سال 2001 پس از اون ماجرای اون دو برجی که در نیویورک منفجر شد سال 2001، اونجا چیز شد، مسئله مبارزه با تأمین مالی تروریسم هم اینو گنجوند. بنابراین الان شده مبارزه با پولشویی و تأمین مالی تروریسم. اسم این آدم در واقع به انگلیسی میشه Financial Action Task Force on Money Laundering، که همون مسئله پول و پولشویی و نیروی هست علیه پولشویی بود در واقع، اول تروریسم هم بهش اضافه شد. اما یه گروه ویژه است که الان، یعنی در سال 2016 35 کشور و دو سازمان منطقه‌ای مثل اتحادیه اروپا و شورای همکاری کشورهای خلیج فارس جزء اینجا هستن. اعضای ناظر داره این تشکیلات، به نام اعضای ناظرش صندوق بین‌المللی پول، سازمان ملل و یه شش گروه تخصصی از بانک جهانی است. یک مسئله بسیار مهمی است. اخیراً در چند سال گذشته به دلیل همین اتفاقاتی که در اروپا افتاد، مسائل امنیتی و تروریستی، کنفرانس‌هایی برگزار شد، در همین فرانسه هم برگزار شد. به اینا نتیجه گرفتن که به جز مسئله مبارزه با پولشویی، اگر نتونن مسئله تأمین مالی تروریسم رو کنترل بکنن، این تروریسم رشد میکنه. و حتی من شاهد بودم اینجا در یکی این کنفرانس ها که تصمیماتی گرفتن و این تصمیمات یه مقدارش هم واقعا سخت بود اجرا کردنش، ولی این کار کردن. شما برای نمونه میدونید که کارتای اعتباری پیش خرید میکنن، پیش پرداخت، مثلا یه کارت رو میخرن 500 یورو، مثلا این کارت اعتبار داره برای 500 یورو. و بسیاری هتل ها الان میدونید اتاقاشون رو، بیشتر هتل های زنجیره ای، اینا اتاقاشون رو از طریق اینترنت و دستگاه های کارتخان و اینها اجاره میدن. اصلا شما کسی رو نمیبینید تو این هتل ها، میرن اونجا و کلید رو میگیرن و میرن و یه همچنان حالت هایی داره، یعنی در ساعتی اون رسپشن وجود نداره و گاهی هم پول اینها رو هم به وسیله کارت میدن. تروریست ها دیده شده بود که از این کارت های اعتباری استفاده کرده بودن، برای همین اینا میزان اعتبارات رو هم کم کردن که اینا خیلی دستشون باز نباشه. از این قبیل اقدامات علیه اینها و سرچشمه های این پولا رو پیدا کنن. اما ایران جزو اینا نیست و میدونید که ایران در واقع به دو دلیل عمده جزو این تشکیلات نیومده و نمیاد.
و این دشواری داره. یکیش همون مسئله به اصطلاح به اصطلاح پولشویی و فساده که اغلب ارگان‌های مهم کشور مثل وزارت اطلاعات، سپاه پاسدارا، سران رژیم، پایوران رژیم، اینها همه به نوعی در خروج پول از کشور و فساد و سرمایه گذاری مخفی در خارج و پولشویی در خواهناخا دست دارن. و یه مسئله دیگر که مهمه اینجا، مسئله دوم، مسئله همین کمک هایی است که اینها ظاهرا به سازمان های آزادی بخش و جنبش های آزادی بخش که از همون بعد به انقلاب تشکیلاتی درست کردن، که برخی این سازمان های آزادی بخش و جنبش ها از نظر کشورهای اروپایی اینها جزو لیست تروریست هستند. و به خاطر همین اگر ایران این لایه رو تصویب کنه، وارد این ماجرا بشه، اون وقت هست که این سازمان، این نهاد FATF قادر خواهد بود دسترسی داشته باشه شبکه‌های بانکی ایران و به طور قانونی و رسمی این پول‌ها رو ردیابی بکنه و حتی این میتونه برگرده به سال‌های قبل، چون سیستم ها کامپیوتری و خیلی مسائل پیدا میشه که این پول‌ها کجا رفته، چطور شد و اینها. و این است که آقای خامنه‌ای امروز حکم حکومتی داده و گفته نخیر، این تصویب نشه و بروید دنبال راهکارهای دیگه‌ای که خودمون در واقع خودتون برای مبارزه با تروریسم. اما خیلی جالبه که فقط تروریسم گفته، پولشویی رو نگفته، چون پولشویی اینطوری که معلومه خود اینا همشون دست دارن درش، فرزندانشون. و این خطر رو داره که در سال 2016 به اینا اخطار شده بود که بعضتون رو باید مشخص کنید و الا میرید در لیست سیاه این نهاد و بعد پس از اون دیگه خیلی مشکل میشه. ببینید، سیستم بانکی ما، سیستم اقتصادی ما در واقع گروگان و اسیر این حکومت، سردمدارای حکومت جمهوری اسلامی است، برای اینکه اینا چون در فساد دست دارن، در فساد دولتی عمومی، این رو در واقع گروگان گرفتن و هر کاری که خودشون بخوان انجام میدن و این خلاف هم مصالح ملی میهنی ایرانی هاست و هم خلاف مقررات بین المللی است. و الان من نام اینو گذاشتم مثل این میمونه که سر گاو در خمره گیر کرده باشه. یعنی آقای خامنه‌ای الان مشکل بزرگی که داره این است که نه راه پس داره نه راه پیش در این زمینه. اگر بخواد تصفیه بشه و بیان در اینجا، یه سری اسرار افشا خواهد شد، هویدا خواهد شد. اگر هم موافقت نکنن و زیر بار کنترل این نهادهای بین المللی قرار نگیرن، اقتصاد ایران، سیستم بانکیش از الانم بیشتر مختل میشه و دودش به چشم خود ایرانی ها میره. در واقع همونطوری که شما هم اشاره کردید، یکی از پیش شرط های سرمایه گذاری در ایران و حضور بانک های خارجی و حضور به اصطلاح شرکت های بزرگ اقتصادی در جهان در ایران، یکیش همین مسئله شفافیت مالی است که ایران باید بانک‌های ایران نشون بدن این بانک‌های ما اینا کارهای به نوعی میشه که مافیایی و پنهانی دارن انجام میدن و این با رژیم هایی که امروز در جهان در قرن 21 سازگار نیست. اینا نمیتونن، چون وابستگی بانک‌های ایران به ارز خارجی و به روابط بین المللی به حدی زیاده قدیم نیست که مثلا بگم ما پول میذاریم جیومون را میفتیم میایم این برانور دنیا خرید میکنیم، دانشجوهامون میاد سفر میکنیم، چنین چیزی نیست. این است که یکی از معضلات و مشکلات بزرگ جمهوری اسلامی که باش مواجه هست در همین زمین است و اینها باید شفافسازی بکنن. بعد از جمهوری اسلامی شنیدن پاکستانه که در به قول معروف چشمنداز اینها هست، بهش اخطار کردن. در سال 2016 هم به ایران اخطار کردن که هرچی زودتر وضعش رو باید مشخص کنه. حالا این کاری که این آقا کرده در واقع
داره دست دست میکنه که راه حلی پیدا کنه و شاید بتونه مثلا اینو در همین چارچوب این مذاکراتی که اینها شروع کردن پس از اینه که آقای ترامپ از برجام اومد بیرون، وزیر خارجه جمهوری اسلامی آقای ظریف مسافرتی کرد به اروپا با سران آلمان و فرانسه و انگلیس تماس گرفت، مثلا در این چارچوب یه جوری دوباره دنبال وقت بگردن. شاید پیش خودشون فکر میکنن میتونن مثلا این آثار جرمی رو که موجود هست یا در گذشته بوده در سیستم بانکی مطمئنا مثلا یه جوری بتونن اینو پاک کنن، از بین ببرن. ولی نه، این مسئله ساده نیست، برای اینکه یک طرفه نیست. این پولی که از ایران اومده در طول سالهای گذشته به بانکهای دیگه حواله شده، به نامهای دیگه، شرکتهای دیگه، و این باعث میشه که این امروز، یعنی در چند سال گذشته، هر چه اطلاعات در مورد فساد، پولشویی و یا کمک به سازمانهای مشکوک به تروریستی رو سازمان‌های اطلاعاتی غرب، آمریکا، خزانه‌داری آمریکا، نهادهای اقتصادی آمریکا یا از طریق مثلا بانک جهانی اینها تحقیقات انجام می‌شده به دست آوردن، و این اون نبوده که اینها دسترسی به اسناد و مدارک خود ایران داشته باشن به طور رسمی. یعنی اگر این لایحه تصویب شه به طور رسمی اینا باید باز کنن شبکه‌هاشون رو و اینها میتونن بیان کنترل بکنن. این است که دوچار دشواری بزرگی شدن. خیلی ساده نیست، برای اینکه اگر این کار انجام نشه تقریبا اقتصاد ایران، سیستم بانکیش که ورشکسته است از همین حالا، این میخوابه و به نظر من تحملش برای مردم و این اقتصاد ورشکسته خیلی دشوار خواهد بود و خیلی آسیب به کشور میرسونه. بله آقای دادرس، در حقیقت ظاهرا قبل از یه مدتی پیش از اینکه این مسئله به مجلس بره گفته شده که پیام‌های تهدیدآمیزی از سوی افراد ناشناس به نماینده‌های مجلس فرستاده می‌شده که اگه به لایحه الحاق ایران به کنوانسیون مبارزه با پولشویی و تأمین مالی تروریسم رأی مثبت بدن جونشون به خطر می‌افته. و الان امروز که این آقای علی خامنه‌ای به عنوان رئیس در سردسته دزدا اومده و رسما به اینا میگه به این مسئله کاری نداشته باشید، مشخص میشه که به سلام منبع این پیام‌های تهدیدآمیز پیشنم کی بوده و از کجا بوده، و ایشون با به سلام مثل همیشه که تفره میرن از حقایق، گفتن که این کنوانسیونا مثل کنوانسیونای دیگه است که نمیدونم، معلوم نیستش که چه نیتایی دارن، و مجلس شورای اسلامی که رشید و بالغ و عاقله باید مستقلن در مورد مسائل تروریسم یا پولشویی و اینا قانون گذاری کنه. ولی مسئله اینجاست که خب اگر اینها واقعا مجلس شورای اسلامی رو رشید و بالغ میدونن، خب چرا پیامای تهدیدآمیز میفرستن براشون؟ خب ببینید، همه اینهایی که این پیام ها رو میفرستن، عرض کردم حکومت ایران متاسفانه غرق در فساده و میگه گر حکم شود که مست گیرند در شهر هر آنچه هست گیرند. در این حکومت اکثریت قریب به اتفاق فاسد هستن و دست در چپاول و دزدی دارن، و این یکی از مسائلی نیست که عرض کردم با تصویب این لایحه و وارد شدن ایران در این گروه ویژه مالی، اقدام مالی خیلی دستارو میشه، خیلی نامها بیرون میاد، خیلی اسرار هویدا خواهد شد. هرچند که اینو همین الانم سازمان‌های اطلاعاتی آمریکایی، غربی، اسرائیلی تا حد زیادی دارن، ولی این خطر هست که وقتی که رسما با دسترسی رسمی و به دست آوردن اسناد و مدارکی که اینا نتونن دیگه به اصطلاح هاشا کنن رد بکنن، این خیلی خطرناک. خیلی ها هستن، اغلب این مسئولین کشور دست دارن، اینا میدونن که اگر بیان فردا تمام اسامیشون، پولهایی که حالا بعضیشون ممکنه بگن که این پولها مثلا برای عملیات پنهانی مثلا سازمان‌های اطلاعاتی بوده، ولی به نام کسی هست. خب این پولا کجا رفته؟ در بهشت مالیاتی رفته؟ در خارج به کدوم نهادها، سازمانها، اشخاص پرداخت شده؟ همه اینا مشخص میشه و یه فاجعه خواهد بود برای این رژیم. و آقای خامنه‌ای خودش خوب میدونه که
این نکته بسیار حساسی است و مقاومت میکنن در برابر این. بله، از این مسئله که بگذاریم، مسئله مخالفت ایران با روسیه و عربستان بر سر ببخشید افزایش تولید نفت، ظاهرا جمهوری اسلامی به شدت مخالف توافق روسیه و عربستان مبنی بر افزایش سریع کلان تولید نفت، و وزیر نفت ایران در آستانه اجلاس اوپک گفته که با افزایش اندک موافق، اما نه به میزانی که روسیه و عربستان خواستار اون هستند. فکر میکنید که، و از یه طرفی هم آقای در حقیقت زنگنه آمریکا رو مشکل ساز و یا به اصطلاح کسی مسئول میدونه برای این تشنج در بازار نفت و اینا، میشه یه مقدار راجع به این اجلاس ائتلاف اوپک و فلان و اینا یه توضیحاتی بدید؟ شما قطعا دقیقا میدونید، و قیمت نفت هم اونطوری که میدونیم در اون روزا میگن 27 دلار بوده و امروز بالای 70 دلار رسیده، منظور اواخر 2016 که به 27 دلار رسیده بوده، ولی امروز به بالای 70 دلار رسیده و این بهای نفت، بالای نفت اعتراض شرکت کشورهای صنعتی رو میگن به اصطلاح در پی داشته. بفرمایید. خب ببینید، البته اینی که آمریکا پشت این قضیه است و عربستان سعودی، حرفی شکی درش نیست. اصولا نفت اون سلاح استراتژیکی که تا چند سال پیش بود دیگه به حساب نمیاد. با پیدا شدن نفت شیت مسائل خیلی عوض شده و در آغاز استخراج نفت شیت هزینه داشت، هزینهش بیشتر از نفت همین معمولی اینطوری که در میارن به طور از شعای نفت. این است که با پیشرفت تکنولوژی هزینه های اکتشاف و استخراج نفت شیس هم الان برابر شده با همین نفتی که در چاهای نفت هست. میدونی اون نفت رو از دل سنگ و ماسه و اینها میگیرن و الان هر کشوری درش نفت شیس پیدا میشه. بنابراین خیلی دیگه اون اهمیتی که یه زمانی کشورهای نفخیز مثل ایران و عربستان و اینها در کویت و در منطقه عراق و اینها داشتن دیگه به اون صورت میتونن نداشته باشن. اما آمریکا دست زد برای مقابله با جمهوری اسلامی و فشار اقتصادی وارد کردن به ایران، دست زد به فروش نفت به مشتریای ایران. اولین محموله ای که فرستاد چند ماه پیش بود به هند فرستاد و هفته پیش هم به چینی ها نفت فروخت و حتی نفت و گاز آمریکا داره در اروپا هم پیدا میشه. یعنی در واقع با باز کردن چاهای نفت، چون آمریکایی‌ها می‌دونید سال‌ها بود، ده‌ها سال بود که مصرف داخل خودشون رو در واقع نفتی که می‌خریدن از کشور خارج، چون خود آمریکا کشور نفت‌خیزه، نفت داره، حتی در آلاسکا هنوز نفت است، این نفت‌ها رو تزریق می‌کردن در چاهای نفت که خالی شده بود و به عنوان ذخیره نگه می‌داشتن، ذخایره استراتژیکشون بود و الان دارن می‌فروشن اینو و این باعث شده که ایران مشتری نداره. اما فشار دیگه که میخوان بیارن به ایران این است که وقتی تولید اوپک بره بالا، تولید نفت، خواه‌ناخواه قیمت نفت میاد پایین. جمهوری اسلامی چند سال پیش به قول خودشون اینا هر سال، چون تمام اقتصاد ما بر پایه نفت میچرخه، یعنی بیش از 90% اقتصاد ایران از قدیم هم همین بود، در جمهوری اسلامی که حتی وابستگی اینا به نفت بسیار زیادتر شده و این است که اینها بودجهشون رو که میخوان سر سال ببندن، فروش نفت رو، قیمت بهای هر بشکه نفت رو تخمینی بر اساس نیازهایی که دارن حساب میکنن. چند سال پیش مثلا حساب کرده بودن که هر بشکه 50 دلار، در صورتی که بر اثر نوسانات بازار، تغییراتی که در سیاست رخ میده در منطقه، مسائل امنیتی، گاهی این نفت بالا پایین میشه، گاهی میره بالا. خب به سود اوناست که وقتی که بودجهشون رو با بشکه 50 دلار بستن، اگه بشه 70 دلار به سود اوناست،
ولی مشکل در این است که گاهی نفت وقتی بیاد پایین زیر مثلا اون 50 دلار باشه، اینها با کسر بودجه شدیدی مواجه میشن و اقتصادشون فلج میشه، بدهکاری بالا میارن. این فشاری است که آمریکا میخواد بیاره. البته موافقت روسیه هم گرفته در مذاکراتی که کردن که روس ها هم رضایت بدن، که عرب ها هستن و روس ها هم که خب میدونی صادر کننده نفتن دیگه، بزرگترین نفت و گاز روس ها هم دارن. این است که میخوان ایران رو از نظر فروش نفت و باهای نفت هم از نظر اقتصادی شکستش بدن، یعنی به زانو درش بیارن، و این اتفاق میفته. یعنی اگر هم چیزی بشه اینا راه چاره‌ای هم ندارن. اولا از یه سو مشتریاشون از دست دادن، کسی از اینا نمیخره به دلایل تحریم ها، و از سوی دیگه باها هم که بیاد پایین اینا دیگه اصلا براشون صرف نمیکنه که برن نفت استخراج کنن. ببینید یه آماری هست در مورد مصرف داخلی آمریکا، اتومبیل های آمریکایی. حالا این اتومبیل ها از بنزین میسوزه، گازوئیل میسوزه، و اتومبیل برقی هم الان خیلی رونق گرفته اونجا. مصرف داخلی آمریکا روزی 9,360,000 بشکه در واقع سوخت روزانه مصرف داخل آمریکاست، در صورتی که ما جمهوری اسلامی الان یه تولید 2,600,000 بشکه‌ای داره میفروشه. این تقریبا میشه گفت 3.5 برابر 4 برابر تولید ایران. اونا فقط مصرف داخلی دارن، اونم مصرف داخلی فقط برای سوخت اتومبیل‌ها. و البته آمریکایی‌ها الان در زمینه دو تا از کمپانی‌هاشون، یکی شورولت هست، یکی هم به نام تسلا، در زمینه باتری های اتومبیل های برقی خیلی پیشرفت کردن. گنجایش و باتری های آمریکایی در این دو شرکت بزرگ هنوز نسبت به شرکت های اروپایی و ژاپنی، که ژاپنی و کره ای که حرف اول رو میزنن توی این صنعت اتومبیل سازی الان، از اینا خیلی بیشتر و بهتره. بنابراین یکی از دلایلی که آقای ترامپ تعرفه‌های مالیاتی رو روی فولاد و آلومینیوم اروپا اعمال داره میکنه همین هست که برای اروپایی‌ها بازار اتومبیل در آمریکا کساد بشه و آمریکایی‌ها رو بیارن به خرید اتومبیل‌های داخلی. مخصوصاً الان هم خیلی اتومبیل برقی داره اونجا فروش میره. و از سوی دیگر صرفه‌جویی که میکنن در مصرف سوخت، چون من پرسیدم که فرق، یعنی هزینه یه اتومبیلی که برقی باشه و هزینه داره برای شارژ و یه اتومبیلی که با بنزین کار کنه چقدره، و فهمیدم که یک اتومبیل وقتی شارژ کامل بشه 10 برابر کمتر از اتومبیلی که باک پر بنزین بهش بزنن، یعنی 1/10 میشه هزینش. بنابراین از نظر هزینه هم به سود مصرف کنندگان است. مشکل اصلی الان سنگینی و بزرگی باتری هاست و مدت شارژ و مدت بازدهی این هاست، که آمریکا یه پیشرفت خیلی خوبی کردن، هنوز در جهان حرف دست بالا رو دارن. حالا امکان داره که احتمالاً اروپایی‌ها و ژاپن و کره هم به اینا برسن، حتی چینی‌ها، ولی این زمان میبره. این باعث میشه که مصرف سوخت داخلی هم، چون میدونید برای تولید 1 لیتر بنزین اینا باید 3 لیتر نفت رو دست کم بیارن تصفیه کنن و اینا، که مصرفش خیلی زیاد میشه. 9 میلیون بشکه در روز شما باید ضرب در 3 بکنید اینو، این چیز نزدیک 30 میلیون بشکه در روز باید نفت بیاد تصفیه بشه که 9.5 میلیون مثلا بشکه بنزین و گازوئیل اینا در بیاد. در اروپا هم که دارن گازوئیل اصلا ممنوع میکنن، ساخت و فروش و استفاده از گازوئیل داره به دلیل حفظ محیط زیست برچیده میشه. در آلمان انجام دادن، در فرانسه هم تو دوستا دیگه انجام داره میشه. آمریکا اون موقع میتونه اون سوختش هم بفروشه،
یعنی اون بنزین و نفتی هم که در واقع برای سوخت خودش داخلی هست روزی 9 میلیون و 360 هزار بشکه رو بخش مهمیش میتونه در جهان صادر کنه، هم درآمدزایی میکنه و هم اینی که میتونه به عنوان یه سلاح استراتژیک در بعضی موارد مثل مقابله با ایران استفاده بکنه. یه همچین حالتی. سپاس از توضیحاتتون آقای دادرس. مسئله دیگه ای که من راجع به این مسئله نفت میخواستم شما اگه نمیرم توضیح یه مقدار بیشتر بدید اینه که ظاهرا چین و هند دو تا بازاری هستن که تا اینجا نتونسته هنوز این تحریم های آمریکا یعنی جدی نگرفتن و خودشون به طور به اصطلاح آزاد یا به اصطلاح مستقل خرید دارن میکنن از ایران و احتمال داره که همچنان خریدهاشون رو داشته باشن. برآورد میشه که چین و هند جزو مشتریایی خواهند بود که حالا بستگی داره تحت چه شرایطی از این خرید چیز چند به اصطلاح خودشون یعنی خرید نکنن. مسئله اینه که هند با اینکه نفتش رو از ایران تهیه داره میکنه، بانک مرکزی هند گفته که برای به اصطلاح پالایش این نفتی که میخرن میتونن که به اصطلاح تامینای مالی رو بهشون ندن، میدونید، یعنی به خاطر اینکه خود بانکای خود هندی. و از یه طرفی پیشبینی داره میشه که این به اصطلاح بازاری که غیر قابل پیشبینیه تو اوپک، یعنی مسئله فروش نفت که نمیدونم عربستان میخواد 500 تا 600 هزار برال یعنی بشکه در روز مثل این که تولید کنه و روسیه هم که 1.5 میلیون بشکه گفته میخواد تولید کنه و فلان و اینا، احتمال داره میره که قیمت نفت رو تا به 100 دلار پیشبینی میکنن بشکه‌ای برسونه. فکر میکنید با تمام این توضیحاتی که شما فرمودید که دنیا داره به مسیر نوع انرژی داره میره که وابستگیش به نفت خیلی میتونه کمتر بشه، پس چطوریه که اون این پیشبینی های به اصطلاح پیشبینی ها میشه راجع به آینده اوپک و قیمت نفت تو بازارهای جهانی داشته باشن؟ ببینید مسئله نفت فروش و یعنی عرضه و تقاضاست. هرگاه که بحرانی در جهان شکل میگیره خب نفت میره بالا. در دوران جنگ عراق یادمه که به 200 دلار داشت میرسید، یعنی 100 دلار هم رد کرده بود و پیش بینی میشد که حتی به 200 یا شاید هم میگفت مثلا 500 دلار برسه. ولی جنگ البته آمریکا با عراق و سقوط صدام. البته ببینید هدف آمریکا اینو شرکت های نفتی تا حدی تعیین میکنن، این قدرت رو دارن و آمریکا هدفش به زانو در آوردن ایران از نظر اقتصادی است که باعث بشه که مردم شورش کنن. خب اون یه همچین طرحی رو فعلا دارن، اجازه نمیدن که نفت بره بشه مثلا 70 دلار یا 100 دلار. خب این به سود ایران خواهد بود، هرچند که از دو مثل یه منگنه اینا رو زیر فشار گذاشته، یعنی زیر سنگ لای سنگ دو سنگ آسیابن اینا. یکیش تولید زیاد رو میخوان بکنن که قیمت رو بیارن پایین، یکی هم این است که مشتری های ایران رو از خرید نفت ایران اینا منصرف بکنن، حالا با عرضه نفت ارزونتر. اما چرا چین و هند کمتر به این مسائل اهمیت؟ اولا چین، هند بخش مهمی از معاملاتش پایاپای با ایران و معاملاتش رو اینطوری انجام میده. در چین اونجا هم همینه، بخش مهمیش پایاپای است که و برای همونی که اینا بنجلای چینی رو ناچارن بخرن بیارن ایران. اما این تحریم های آمریکا، مسئله بانک از مسئله فروش نفت جداست، یعنی مقررات بانکی یه مسئله دیگه است. مسئله فروش نفت، پول نفت ممکن است طریق بانک رد و عدل بشه ولی به هم ربطی ندارن اینا. مسئله مهم اینجا هست که کشورها شرکت‌های آسیب پذیرن
در برابر این تحریم ها که معاملاتی با آمریکا داشته باشن یا با شرکت های آمریکایی. اینها آسیب پذیرن برای اینکه تحت تحریم آمریکا و جریمه های آمریکا قرار می گیرن. برای همین هست که چند روز پیش شرکت پژو سیتروئن که از ایران گفت میاد بیرون نمیتونه بمونه، شرکت رنو یا رنو ایرانی ها میگن، این گفت ما میمونیم. برای اینکه من تحقیق کردم اینها آنچنان بازاری در آمریکا ندارن و معاملات با آمریکا ندارن. ولی دیروز وزیر اقتصاد فرانسه گفت که اغلب شرکت های فرانسوی ناچارن بیان بیرون. این ناچاری از سر این نیست که از آمریکا میترسن یا مسئله، نه، برای اینکه شرایط اقتصادی جهان در قرن 21 عوض شده. اینها معاملاتی که با آمریکا دارن، چینیا و اروپایی ها، خیلی به اصطلاح ارزشش باهاش بیشتر از معاملاتی است که اینها احتمالاً با ایران میتونن داشته باشن. بنابراین اینها همه این شرکت ها حتی دولتی هم که باشن به دنبال سودجویی هستن، اگر سودشون رو به دست نیارن خب بیکار میشن اینجا. این مسئله است که شما همین مسئله فولاد، تعرفه فولاد و آلومینیوم هم یکی از اهرم هایی است که آمریکا داره علیه اروپا به کار میبره که اروپا رو در واقع ناچارش بکنه که از حرف شنوی داشته باشه، حتی در مورد مسئله ایران یه اهرم فشاره. این نیست که مثلا نه هند نه چین و نه کشور اروپایی هیچ کدوم آمریکا رو سود بیشتر رو راها نمی کنن بیان به جمهوری اسلامی بچسبن. این یک حرفی است که بازار تعیین میکنه امروز، اقتصاده و دیگه حالتهای سیاسی مثل مثلا 50 سال یا 70 سال پیش ممکن بود مثلا انگلیس ها اعمال نفوذ سیاسی روی شرکت های نفتی، شرکت های دیگه میکردن که برن قرارداد ببندن یا نکنن اینا، ولی امروز دولت ها این امکاناتشون کم شده، قدرتشون کم شده و بیشتر این شرکت ها تقریبا بین المللیه، یعنی سهامداراش میتونه توشون یهودی باشه، آمریکایی باشه، فرانسوی باشه، آلمانی باشه، مخلوطیه و اینا سودشون میخوان طبق مقرراتی که اقتصاد باز و اینا سودشون میخوان به دست بیارن. بنابراین ایران خیلی شانس نداره در این مسائل و بایستی خواه نخواه یا به مردم فشار بیاره، فشار بیش از اندازه بیاره که فقر میره بالا. من یه بارم گفتم طبقه متوسطی که در دوران محمد رضا شاه به وجود اومد، چون در دوران قاجار ما یک طبقه اندکی داشتیم که ثروتمندان بودن و خوانین و به هر حال درباری ها و بقیه هم مردمی بودن که یه مش به قول معروف فقیر و سطح پایین بودن دیگه، یه همچین حالتی. اما در دوران محمد رضا شاه و اواخر رضا شاه شروع کرد به وجود اومدن یه طبقه متوسط در جامعه ایران. در همه جوامع اصولا اگر طبقه متوسط قوی باشه اون جامعه جامعه سالمی است. خب به هر حال فقر در هر جامعه وجود داره، ثروت هم وجود داره، ولی هرچی که فقر و ثروت که در منتهای علیه این نمودار قرار گرفتن کمتر باشه، طبقه متوسط بیشتر باشه، این طبقه متوسطه که ورزش میکنه، هنر آفرینی میکنه، مد داره، نمیدونم مسافرت میره، علوم رو رونق میده. اینها هستن اونایی که خیلی پول دارن که دنبال این چیزا نیستن، دنبال اون فقرا هم که وضعشون نمیرسه که بخوام مثلا به این مسائل بپردازن. طبقه متوسط است که در جامعه ایران و در همه جوامع باعث رشد فرهنگی، اجتماعی و اقتصادی میشه و متاسفانه خود خارجی ها بررسی که کردن دارن میبینن که طبقه متوسط ایران داره کم کم شکننده و از بین میره و بیشتر به طبقات فقیر داره اضافه میشه. بگذاریم اونایی که سردمدارای رژیم هستن و ثروت های نجومی دارن. این مسئله است که در ایران جمهوری اسلامی ناچاره که مستقیما وارد مذاکره بشه و این بازی ها رو بذاره کنار و الا
فشارهای اقتصادی داخلی این رژیم رو از هم میپاشونه، یعنی مردم دارن زیر این دو سنگ آسیاب له میشن و به نفع اینهاست که برن مذاکراتی بکنن. حالا فعلا دارن مذاکرات با اروپا میکنن، به نظر ما اروپا خیلی نمیتونه برای اینا کار انجام بده و اینا مستقیما باید برن با آمریکا. الان هم دیدی که 100 نفری پیدا شدن از همون اصلاح طلبا، اینها پیشنهاد کردن که آقا بیاید برید با آمریکا مستقیم مذاکره کنید. چیزی هم هست که آقای ترامپ هم پیشنهاد کرده بارها که اینا بیان بشینن سر میز مذاکره و نمونه هایی مثل کره شمالی رو نام برده و باید برن اونجا مذاکره کنن، که الان همین به اصطلاح پایوران رژیم مثل فرمانده سپاه و اینها ترس برشون داشت که آقا اگه بخواید برید خیانت و اینا، که میدونن که اگر یه موقع صلحی توافق بین آمریکا و ایران و با غرب انجام بشه، خب شرق هم که اینا روابط خوبی دارن با روسیه و چین، هند و دیگر کشورها، مشکلات ایران دیگه اینهایی که در اکنون حکومت رو به دست گرفتن، نهادهای نظامی و انتظامی و اطلاعاتی رو، این دیگه اون جایگاه سابق رو نخواهند داشت، به ویژه که مورد تنفر مردم هم هستن و اینها به قول افته خود آقای همین شیخ حسن روحانی که گفت من پول ندارم هزینه دوتا ارتش رو بدم، هم سپاه هم ارتش، اینا جمع شن ادغام بشن، تغییراتی در اون کشور باید رخ بده. خب اینا مقاومت میکنن، نمیخوان این کار انجام بشه، ولی ایران شانسی نداره در برابر این همه فشار، و اگر بخواد مقاومت بکنه فشارش به مردم داخل ایران میاد و مردم فقیرتر میشن، شکننده تر میشن. بله، مرسی از توضیحاتتون. آقای دادرس، برای مسئله آخر من میخوام راجع به این بازی های ایران و اسپانیا، ببخشید کلا بازی های این جام جهانی و اینکه شرکون صفر کن هایی که به اصطلاح استادیوم در میاره، صدا و سیما نتونسته پخش بکنه زنده، یکی میگه پولو دادیم، یکی میگه توی خرطومی از این مسیر بانکی گیر کرده واسه اونه که نمیتونیم پخش بکنیم، و یکی میگه باشه بیاین استادیوم ببینید، و یکی دیگه 200 تا مامور به استراز ضد شورشو میفرستن دم استادیوم که امروز کنسل شده، گفتن نمیتونید بریم ببینید. فیلم برداری که میشه صدا و سیما سانسور میکنه، بازیگر به اصطلاح حضار ایرانی رو توی استادیوم نشون نمیدن، مال مراکش و ایران که بود. حالا این قضیه چیه؟ در حقیقت چرا باید یه عده بیان به اصطلاح برده یه سری از این آدمای نظام، سران نظام مثل حتی آقای علم الهدا و امثال اینا بیان نظراتی بدن که خیلی خیلی مسخره است، و بگن که اینی که ایرانی ها اینقدر، حتی فکر کنم آقای یه جای دیگه غیر از آقای علم الهدا، یکی از این آقایون هم که نظر داده بود که ایرانی ها نژاد پرستن، این مسئله برد و باختی که این ایرانی ها اینقدر چیز میکنن به خاطر نژاد پرستیشونه و نمیدونم لزومی نداره اینقدر اهمیت داده بشه به برد فوتبال. نظر شما راجع به این مسئله ای که آقا اینا در طول 40 سال دست روی تمام مسائل مهم تاریخی ما گذاشتن، از عید گرفته مراسم مختلف باستانی ما، حالا به این مسئله بازی فوتبال و اینکه چرا کسایی که میبرن اینقدر شادی و شعف میکنن و این ناسیونالیست بودن و نمیدونم فلان و این چه دعواییه که سران رژیم با ملت ایران و هویت ایرانی دارن به نظر شما؟ البته این پرسشی که شما کردید تو زمینه کار من نیست، ولی اینو شما بگم که من خودم نوجوان بودم فوتبال بازی میکردم، خیلی هم بازی میکردم و به این ورزش هم علاقه من بودم. عرض بزرگ شما، ببینید مسئله ورزش در ایران مثل بسیاری مسائل دیگه، مثل سینما، هنر، موسیقی، تئاتر، نقاشی و بسیاری مسائل هنری و آرتیستی، تحت تأثیر و در واقع زیر نوعی ستم دینی و مذهبی قرار داره. ورزش هم همینه، شما از طرز لباس پوشیدن، از جلوگیری از شرکت نکردن خانوم ها، اینا همه مسئله دینی است.
مشکلات دینی است در جامعه، چون اونجا جمهوری اسلامی حکومت میکنه، حکومت لایک یا سکولار نیست. و همین مشکل پیش میاد که وقتی حکومت های ایدئولوژیک یا به هر حال اینا ایدئولوژی مذهبی حکومت در دست داشته باشن، در حتی آموزش و پرورش اینو تاثیر میذاره. اما اینی که چرا در مورد پخش، خب ما میدونیم که در همین کشور خارج هم فیفا یکی از درآمدهاش، چون میدونید الان همین تیم ها که شرکت میکنن، هر کدوم این تیم ها به اون یک هشتم برن، یعنی از این مرحله صعود کنن به مرحله دوم، اینا هر کدوم چند میلیون دلار از فیفا پاداش میگیرن و این تقسیم میشه بین بازیکن‌ها و فدراسیون فوتبال اون کشورها. در واقع یه تشکیلات پولساز میلیاردره فیفا، خودش یک از یک کشورم ثروتمندتره. اما معمولا در خارج هم ما دیدیم به اصطلاح حق پخش میدن به رادیو تلویزیون ها و در نهایت فیفا حق پخش میگیره از اینا. خواه نخواه ایران هم طبق معمول گذشته که ناچار بودن، اینا میلی ندارن که بیان میلیون دلاری پول بدن که مثلا مسابقه ایران پخش کنن یا مسابقات دیگر رو، و اینو ناچارن قرارداد بستن، حتما هم هست. اما اینم تا حدی میتونه راست باشه که اینها مشکلات همین مسائل بانکی دارن، گرفتاری بانکی و تحریم ها هست که اینها به نتیجه شاید خوب نرسیده، یا و مهمتر از همه این مدیریت بده، عدم مدیریت این سردمداره جمهوری اسلامی. اینا هر کسی که وابسته به خودشون بوده گذاشتن رأس یک کاری، و معمولا هم اینطوری هم که ما با خبر شدیم در 14 گذشته این ورزش ها، مثلا ورزش فوتبال، فساد هم درش آلوده شده. اغلب این سردارای سپاه که بازنشسته هستن فوتبال میگردونن چون درآمد داره، و این مسائلی است که درش فساد آلوده شده و خواه نخواه این مشکلات رو ما میبینیم. اما اصولا این رژیم خیلی با فساد پیوند خورده و درست بشو نیست. یعنی آخه گاهی اگه با یه بدنی مقایسه کنیم که مثلا یه قده در میاره یه جای بدن، خب میان اینو آزمایش میکنن، قده بدخیمه خوشخیمه، اینو جراح میاد از درش میاره. اما این پیکره این رژیم رو یک قده نگرفته، هزاران قده در پیکر این رژیم هست که قده های وخیم و بسیار بدی هم هستن، و درآوردن این قده ها در واقع نابودی و مرگ این رژیم هست. یعنی پیوند خورده باش درش. و این مسئله مهمه که در فوتبال هم اثر گذاشته در این جام جهانی. حالا امشب هم که مثل که ساعت 8 بعد الان شروع شده با اسپانیا، ببینیم که نتیجه چه خواهد شد. امیدواریم که ایران بتونه یه نتیجه قابل قبولی رو دست بیاره، لااقل به دور دوم مسابقات بره، چون هرگز مثل که تا حالا به دور دوم نرفت. ولی حتی آقای خامنه ای گفته که من اصلا نمیفهمم این تعصب جوانا روی تیمای فوتبالشون برای چیه و اینا. و خب برای چی تعصب داشته باشن؟ فقط برای امام حسینی که معلوم نیست چه سالی به دنیا اومده چه سالی مرده. مسئله حالا این مسائل مذهبی یه چیز دیگه است، ولی این که میان و میگن که ایرانیا این مسئله برد و باختشون مسئله ناسیونالیست بودن و نمیدونم نژاد پرستی و اینجور چیزاست، اینا یه مقدار خارج از ذهنه که یه سری افرادی همچین نظراتی رو میدن که کارشناسی نیست واقعا. مرس، ممنونیم از توضیحاتی که دادید. بله، تا یه ساعت دیگه، ساعت 8 گفتن به 8 وقت اروپا، یعنی الان ساعت 8 شروع شد. امیدواریم که این دفعه دیگه واقعا ایرانیا بتونن با گل خوب خودشون به گل بزنن به اسپانیایی‌ها. و جالب اینجاست که آقای کیروش که خودش اسپانیاییه به اصطلاح کاپیتان تیم، مربی تیم ماست. نه پرتغالیه، ایشون پرتغالیه. حالا مسابقه بعدی با پرتغال. بله خلاصه بله، من اونجا اشتباه کردم. ولی مسئله اینجاست که امیدواریم که واقعا ایران تیمش ببره.
مرسی از وقتی که دادید و تا فرصت دیگه شما رو میذاریم که برید این فوتبال رو نگاه کنید که میدونم به مکافات من از شما وقت گرفتم واسه این گفتگو. شبتون بخیر، خیلی شبتون خوش، ممنون. خدا نگهدار. بدرست بدرست.